پتنام یزدان، به نام خدا. جلسه اول از آلفابت خط پهلوی ساسانی رو شروع میکنیم. اولین حرفی که میخوام بنویسم براتون حرف آ هستش. به این صورت نوشته میشه. دو تلفظ مختلف میتونه داشته باشه، آ و ا، بستگی داره به جایی که استفاده میکنیم. دومین حرف ب هستش. ببینید چقدر شبیه ب هست. به خودمون که الان هست که بعضیا میگن این عربی است، ولی میبینید که شاید همین آلفابت عربیک هم از زبان ما گرفته شده. شاید که البته حتما، چون بعداً آلفابت درست شد برای اونا بیشتر روش کار شد. خب اینجا میرسیم به بعدی. این هست پ. پ به پهلوی ساسانی به این صورته و اگه دقت بکنید این ت هستش. چقدر شبیه تای دسته‌دار هستش. این نشون میده که از این گرفته شده. ت. بعدی ج هستش به این صورت و یک خط زیرش. خب میبینید شباهت داره. بعدی چه هست. این چه. و حرف بعدی خ به این صورت. خ یک نقطه داره بالاش. بعد د. د مثل د نوشته میشه، فقط بالاش یکم شاید تو رسم الخط کمکی اینجا کلوفتر باشه. بعد یک علامت به این صورت، یک هشتی بالاش هست و این دقیقاً د گفته میشه. و اما حالا که این یاد گرفتین، خود همین رو اگر یک نقطه بذاریم بالاش، همون ز امروزی میشه. ببینید این در زبان پهلوی ساسانی بوده. قدمت آلفابتش خیلی قبلتر از عربیک است. گرفته شده از در واقع زبان ایران باستان هستن اینها و میبینید که اینها چقدر شباهت هایی دارن، بعضی هاشون حتی به آلفابت های عربی. میریم سراغ حرکت بعدی. این ر هستش. به این صورت نوشته میشه ر. حالا میتونه یه ذره خوشگل تر باشه، کششش بهتر باشه. من دست خطم زیاد خوب نیست. این ز هستش. این ژ هست. ژ سه تا نقطه داره رو سرش. ژ سه تا نقطه داره. برای سه دو مدل داریم. یه مدل به این صورته، یه دونه اینجوری، یه دونه اینجوری. خود این ببینید میشه سه. یک سه دیگه هم داریم که اون به این صورته، برعکس سه امروز ماست. ببینید پس ما دو مدل سه اینجا داریم. بعد اگه بخوایم شین رو بنویسیم باید یک دونه دندونه اضافی واسه اون بذاریم، بعد اینو بیاریم پایین. پس این شد در واقع سه و این شد ش. اما حالا این غ. غ به این صورته. این دقیقا اینجوری صدا میده. غ نرم هستش. و بعد ف. ف دقیقا برعکس الانش. ببینید یه نقطه هم بالاش. این شد غ، این شد ف. اینم ف. حالا میریم سراغ حرف بعدی که. این مثل واو نوشته میشه تقریبا، ولی که خوانده میشه. بعد از برای کلمه در واقع حرف گ یک حالت د مانند میذاریم و دو تا نقطه روش میذاریم. این گ خوانده میشه. گ. خب از اونجایی که ماژیک من تموم شد، من مجبورم اینا رو با قرمز بنویسم. این دفعه این شد گ. از گ قرمزش کنم. آره این شد گ. حرف بعدی
که باید نوشته بشه لام هستش. حرف لام ببینید دقیقا عین لام خودمون نوشته میشه، یه دونه کوچولو اینجاش میتونیم بالاش بذاریم، این ل خونده میشه، ل. و م عین میم ببینید دقیقا توی حرف وقتی به صورت سرهم که میاد این میم متوجه میشین که چقدر شبیه می چسبان خودمون هست، چقدر این شبیه می چسبان خودمونه. و بعد خب این در واقع نه هست. شاید باورتون نشه بسیار شباهتی هم به خط تبتی هم داره، چون من رو زبان تبتی هم کار میکنم، شباهت رو اینجا میتونم ببینم. بعد از اون این نه هستش، بعد از اون حالا میریم سراغ ه. ببینید بچه ها اینو حتما دیدین دیگه، توی ادبیات فارسی ما ه رو اینجوری مینویسیم، دقیقا همون ه اینجا وارد شده، اصلا عین همون اگر بنویسیم. و بعد این در واقع خط صاف که خودش و او خونده میشه. و بعد میمونه یک حرف دیگه که یه هستش. باز هم میبینیم که این هم ما در آلفابت عربیک داریم و این زبان قدمتش خیلی قدیمی تر است، در واقع اون هست. این به صورت کلی حروف الفبای پهلوی ساسانی بود. حالا من یک اسلایدم باز براتون میذارم داخل این ماجرا که بهتر بتونین اونها رو ببینید. اگر بدخط بودم ببخشید.